سلام، به یه ویدئوی دیگه خوش اومدید. توی این ویدئو قرار با هم دیگه این موتیف با نمک رو ببافیم که به نظرم جزو یکی از موتیفاییه که بچه‌های مبتدی هم میتونن به عنوان یه گزینه امن روش حساب باز کنن که هم شیک هم جذابه هم امروزی تر و مدرنه. گزینه خیلی خوبیه. میتونین از این موتیف برای یاد گرفتن بیشتر استفاده کنی و حتی حالت مدیتیشن داره، چون یه بافت خیلی روونی داره، ذهن رو آزاد میکنه. به نظرم گزینه خیلی مناسبیه. اگر هنوز کانال سابسکرایب نکردین، خوشحال میشم این کار رو انجام بدین، زنگوله پیجم رو روشن کنین که از جدیدترین ویدیوها با خبر بشین. منتظر خوندن نظراتتون هستم. لایک فراموش نشه اگر ویدیو رو دوست داشتید. و اینکه این موتیف جذابی که امروز براتون انتخاب کردم گزینه خیلی خوبی برای یه بافت کوسن، رانر، لباس و رومیزی یا هر چیز دیگه‌ای که فکر کنین گزینه مناسبیه. خیلی کار شیکیه. حتی میتونین از نخای رافیا استفاده کنین به عنوان زیر بشقابی، به عنوان کیف یا هر آیتم دیگه‌ای که مد نظرتون باشه میتونین استفاده کنین. چیزی که این قسمت میبینی آموزش بعدیمونه که قراره یه بلوز خیلی خوشگل باشه، یه پلیور خوشگل که حالا در ویدیوی بعدی خواهید دید. بهتون قول نمیدم حتما بعد از این ویدیو باشه، ولی توی کانال قرار میگیره و به زودی میتونید آموزش 0 تا 100 این لباس رو هم ببینین. در حال بافته و هنوز کاراش تکمیل نشده، ولی ما بینش گفتم یه موتیف باحال بهتون آموزش بدم که حسابی از بافتش لذت ببرین. خب بریم که با هم ببینیم باید این کار جذاب رو به چه شکلی ببافیم. برای شروع احتیاجه که یک حلقه جادویی داشته باشیم. این حلقه جادویی شما میتونید دور انگشت بذارین و از این قسمت نخو بکشیم بیرون و حلقتون ساخته میشه. الان این حلقه ساخته شده. خب فقط مهم اینه که این دوتا نخ روی همدیگه باشن. دقت کردین؟ 3 تا زنجیره میبافم، یه حلقه روی قلاب. از این قسمت حلقه جایی که دوتا نخ روی همدیگه هستن پایه بلند میبافم. بچه‌ها اگر مبتدی هستین، هنوز پایه بافتن، زنجیره بافتن رو به خوبی بلد نیستین، یه پلیلیست دارم به اسم مدرسه قلاب بافی، اونجا میتونین به خوبی یاد بگیرین. 3 تا زنجیره میبافم و یه حلقه روی قلاب و دوباره داخل این حلقه 2 تا پای بلند میبافم. برخلاف مربع هایی که قبلا با هم بافتیم، این موتیف پایه های شروعش 2 تا پایه است. قبلی ها یادتونه 3 تا پایه بودن، این 2 تا پایه است. خب و فاصله ما بینشون، ببینید این حلقه دیدین خیلی بزرگه داره اذیتتون میکنه، یواش میتونین کوچولوش کنین. دوباره 3 تا زنجیره، یه حلقه روی قلاب، از داخل حلقه 2 تا پایه. توجه کنین تا انتهای باف 2 تا نخ روی همدیگه باشن و تو هم البته گره نباید بخوام، برای راحت این حلقه برای راحت گشاد و تنگ بشه. خب 1 2 3 4 تا دسته دوتایی دارم. حالا یه زنجیره میبافم و این حلقه رو کامل فیکس میکنم. بعدن در انتها این نخ رو باید پنهون کنم داخل باف، از پشت لابلای باف پنهون میکنم که کارم فیکس باشه. یک دونه زنجیره میزنم دیگه، به جای 3 تا زنجیره زدن یکی میزنم که نقطه اتصال رج شروع پایانش رو بیارم قسمت گوشه موتیف که این قسمت خط نیفته. یک دونه زنجیره آزاد و بزرگ و از این قسمت پای کوتاه میبافم. یه ذره نخ آزادتر میگیرم و پای کوتاه میبافم. دیدید؟ الان این قسمت من باید دوباره 3 تا زنجیره بگیرم که
رج بعد رو شروع کنم. ولی میخوام بهتون پیشنهاد بدم به جای زنجیره زدن برای شروع پایه ببافین. همون اول پایه بلند ببافین. قلاب رو به این سمت میچرخونم توی دستم. الان من اینجا یه حلقه دارم. خب این حلقه ای که روی پایه افتاده رو قلاب از زیرش رد میکنم، یه نخ میگیرم و یه نخ دیگه از این دوتا رد میکنم. عین پایه بلند شد و اصلا توی باف خودش رو نشون نمیده. یه حلقه روی قلاب و از این فضایی که این گوشه هست یک پایه میبافم. خب حالا روی این پایه، روی این دوتا پایه هم پایه میبافم. خب روی بعدی. الان این فضا رو دارم. حالا باید چیکار کنم؟ دوتا توی این فضا میبافم. خب 3 تا زنجیره، چون میخوام ضلع بعدی مربع رو شروع کنم. یه سمت مربع بافته شد، کامل شد. ضلع بعدی قراره بافته بشه. گوشه هاش 3 تا زنجیره، یه حلقه روی قلاب، 2 تا توی این فضا مجدد اضافه میکنم. 1 2. حالا 2 تا هم اینجا اضافه میکنم. 1 2. 2 تا هم این قسمت. توجه کردین؟ دوباره 3 تا زنجیره، همون فضا، 2 تا پایه بافتم، 2 تا پایه روی پایه. به این شکل ضلع مربع هم بزرگتر میشه و هم بافته میشه. هر ضلع جداگونه. 3 تا زنجیره، دوباره همون فضا 2 تا. خب تا اینجا مشابه موتیف مادر بزرگ بود و موتیف کلاسیکی که همیشه همه جا دیدیم. تو این دو رنج بافتش شبیه بود، فقط تفاوتش این بود که به جای 3 تا پایه ما 2 تا پایه بافتیم. با 2 تا پایه شروع کردیم. خب این از این. دوباره وصل رو مثل قبل انجام میدیم و 1 دونه زنجیره و با پایه کوتاه میایم این قسمت وصل میکنیم. یه ذره آزادتر میگیرم که درزی که این قسمت، سوراخی که این قسمته با این قسمت ها میزان بشه با پایه کوتاهی که میگیرم. دوباره به این شکل پایه بلند میبافم. خب چالش ما برای این موتیف تازه از این رنج شروع میشه. خب این از پایه. دوباره میگیرم این پیچ، این حلقه. خب یه حلقه روی قلاب توی همین فضا. الان 2 تا پایه بلند دارم. خب ببینین چالش باف از اینجا شروع میشه. 2 تا پایه بلند رو که توی این فضا بافتم. به بچه ببینین فقط این ضلع رو الان نگاه کنین. 2 تا پایه بلند رو که توی این فضا بافتین، 2 تا زنجیره میگیریم، یه حلقه روی قلاب، 2 تا پایه اولی رو رها میکنیم، روی 2 تای بعدی میبافم. چند تا میبافم؟ 6 تا. 1 2 3 4. خب 4 تا پایه اینجا داشتم. 2 تا پایه بعدی رو باید کجا ببافم؟
توی فضای مقابل که هم ضلع مربع اضافه میشه و همین که 6 پایه من تکمیل میشه. خب این از این. ببینین. خب الان این گوشه است و قرار اضافه بشه. خب 3 تا زنجیره، یه حلقه روی قلاب. قرار شد برای ضلع چیکار کنیم؟ 2 تا رو توی فضا ببافیم. 1 2 2 تا زنجیره، یه حلقه رو قلاب، 2 تا پایه از پایین رها، پایه سوم و 6 تا پایه بعد در مجموع بافته بشه. 1 2 3 4 5 و 6 توی فضا. خب دیدیم بچه ها؟ دو قسمت بعدی هم به همین شکل تندتر می بافم. 1 2 3 2 تا توی فضا. 1 2 2 تا زنجیره، 2 تا رها می کنم. بعدی 1 2 3 4 5 و 6 توی فضا. 5 و 6 3 تا زنجیره. مجدد ضلع جدید شروع میشه. برای ضلع جدید دوباره توی فضا 2 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره، 2 تا پایه رها و 6 تا پایه باید ببافم. 4 تاش روی رج قبلی بافته میشه و 2 تا پایه توی فضایی که مقابله. خب الان این رج تموم شد. بچه توی بافت موتیف هر رجی که تموم میکنین یک بار موتیف رو میکشیم، مرتب میکنیم، چک میکنیم دونه ها رو که درست باشه. خب اینا اصول کاره که باعث میشه کارمون خیلی منظم و حرفه‌ای تر باشه. 1 زنجیره و 1 پایه کوتاه برای اتصال. پایه کوتاه رو گفتم بلندتر میگیریم. رج بعد رو میخوام شروع کنم. دوباره میچرخونم از این قسمت. بچه این کار باعث میشه بعدها که داریم موتیف رو میبینین اصلا فرق بین شروع پایان کار رو متوجه نشین. الان این رج 2 تای اول رو بافتم. حالا باید چی کار کنم؟ ببینید رج اولی که میایین 2 تا اضافه شروع میکنین، ببینید از این فاز 6 تایی یه رج 2 تا اضافه میکنیم، رج بعد تکمیلش میکنیم، رج بعد 2 تا اضافه میکنیم، رج بعد تکمیلش میکنیم. الان باید چیکار کنم؟ 2 تای اول رو میبافم، 2 تای بعدی رو روی پایه ها پایه میبافم که این 2 تا رو من تکمیل کنم. خب 2 تا هم توی فضایی که ساخته بودم میبافم. توجه کردین؟ حالا میام مجدد این فضایی که اینجا ساخته بودم و یک واحد میفرستم جلو. پس چجوری؟ باید 2 تا زنجیره بگیرم که این یه دونه بیاد جلو. 2 تا زنجیره، یه حلقه رو قلاب، 2 تا زنجیره، 2 تا پایه رها و روی بعدی مثل رج قبل 6 تا پایه میبافم. 4 تاش روی بافت قرار میگیره و 2 تا از این 6 تا داخل این فضای انتهای ضلع قرار میگیره. 1 2. دیدین؟ با این کار 2 تا تکمیل میشه.
یه بلوک 6 تایی میشه و 6 تای بعدی هم یک واحد شیفت پیدا میکنه به سمت جلو. 3 تا زنجیره، 2 تا پایه توی فضا، خب 2 تا پایه روی پایه، 1 2 2 تا هم توی فضای بعدی، یه واحد فضا رو شیفت میدیم، 1 2 2 تا زنجیره، 2 تا پایه رها روی بعدی، 4 تا پایه میبافم، 1 2 3 4 2 تا هم توی فضا. خب این رج رو من باید تا انتها به همین شکل ببافم. 3 تا زنجیره، مجدد 2 تا پایه اینجا، 2 تا پایه این روی پایه ها، 2 تا این قسمت، 2 تا زنجیره، از پایین 2 تا پایه رها میکنم، روی پایه سوم دوباره پایه میبافم و همینطور میبافم برسم به انتهای این رج. ببافیم برسیم به رج بعدی. خب بچه ها ببینین الان پایه اول رج بعد رو زدم. ببینین پایه رو بافتم به همون ترتیبی که بهتون آموزش داده بودم. ما از رج قبل تکمیلی شده بود. خب این دوتایی شروعمون تکمیل شده بود. حالا این رج باید 2 تا جدید بسازیم. ببینین یه دوتایی جدید مثل رج 3 باید تکرار کنیم. 2 تا که ساختیم، 2 تا زنجیره، 2 تا فضا رها، روی سومی 1 2 یه 6 تایی باید بسازیم. 4 تا پایه است، 2 تا توی فضاه، بعد یه فضا میدیم، 1 2 زنجیره، دوباره 2 تا پایین رها روی پایه های بعدی که 4 تا 4 تا پایه میبافم و 2 تا پایه رو هم روی فضا میبافم به این ترتیب. یک 2 3. خب تا اینجا دیدین به این شکل در اومد. الان این زل کامل شد. رج بعدی برای این باید 6 تایی بشه و این بلوک ها یک واحد میرن جلوتر. خب الان این رج رو تکمیل کنیم. دوباره تکرار کنم. 2 تا توی این فضا بافته میشه. این 2 تا رو ما توی همه رج ها داریم. خب این 2 تایی که توی این فضاست. یک بار 2 تایی شروع کننده میبافیم، یک بار بلوک کامل میبافیم. یک بار شروع کننده، یک بار بلوک کامل. خب الان بلوک شروع کننده است. 2 تا پایه پایین روی سومی. و بلوک کامل که داریم توی رج میبافیم 6 تاست، 4 تاش روی پایه های رج قبل و 2 تاش توی فضای رج قبله. دوباره فضا میسازیم 2 تا رها و 4 تای بعدی. این 4 5 و 6. 3 تا هم زنجیره برای فضا. خب اینو تا هر میزان که بخوایم میتونین ادامه بدید. الان این قسمت باید بیاد اینجا رج کامل بشه. خب یه وقتایی گم میکنین شروع رجیم پایان رجیم، این نوارها رو بشمارین. همیشه بشمارین، چک کنین تو دستتون، همیشه حالت کشش ایجاد کنین، ببینین اصلا موتیفتون داره صاف میشه. یه ذره کج و کوله اشکال نداره توی بخار، توی قسمت بلاک کردن موتیفا این کار خودش مرتب میشه. ولی بشمارین پایه ها تعداد مناسب باشه که کارتون
کامل و بی عیب و نقص باشه. خب بچه‌ها اینو تا 5 رج با شما بافتم و این موتیف رو هم تا 7 رج بافتم. خب نگاه کنین تا این قسمت ها که هر سری بهتون گفتم 2 تا بلوک ساخته شد، یعنی جدید اضافه شد، بعدش یه بلوک 6 تایی ایجاد میشه، بعد 2 تایی، بعد دوباره 6 تایی. نگاه میکنین همین یه شیفت هی به سمت جلو بلوکا هدایت میشن. این حالت فرفری بهش میده. خب این از این موتیف میتونین برای هر چیزی که بخواین استفاده کنین، تا هر رجی که بخواین میتونین ادامه بدین و اصلا محدودیتی نداره، یعنی تا هر تعداد رجی که بخواین قابل ادامه دادنه. برای کوسم خیلی مناسب، برای رومیزی خیلی مناسبه، میتونه حتی رانر بشه، به شرطی که فقط این رجهای ادامه رو فقط ببافین، یعنی دیگه نختون رو این قسمت ادامه بدین و این قسمت ادامه بدین. اگر بخواین دوست داشته باشین من براتون ویدئوی رانرش رو هم تهیه کنم، کافیه که تو نظرات برای من بنویسین که رانر این کار رو میخواین یا نه. و اینکه حالا وقتی که کارتون تموم شد قسمت آخر دیگه نیاز نیست پایه بزنین. خب قسمت وصل آخر رو 3 تا زنجیره رو میبافیم و روی این قسمت با شلال یه بست کار رو فیکس میکنیم. این از این. با این کار این موتیفتون میتونه کامل بشه. یه پلیلیستی دارم که پر از موتیفه و به دامنه موتیف ها هر سری هم اضافه خواهد شد و اینکه شما میتونید از اون پلیلیست به کلی موتیف دسترسی پیدا کنید. آموزش 0 تا 100 موتیف ها هست و اینکه اگر موتیف دیگه ای هم هستش که دوست دارید میتونید به لینک تلگرام هم بفرستید، من میبینم و پیشنهاداتتون رو لیست بندی میکنم و یا اینکه به اینستاگرام هم ارسال کنید. مشتاق دیدن نظراتتون هستم. لایک یادتون نره، اگه هنوز کانال رو سابسکرایب نکردین این کار رو انجام بدید، زنگوله پیجم روشن کنید. تا ویدئوی بعدی و آموزش بعدی، خدا نگهدار.